یوسف بچه روی تشوش دی یا که بریم موسای رو بپوشنم بسته کن. سلام. سلام. دیشب دیر آمدی. دیر تمام شدم از کار. حال چرا با نمی بگو که همراه رفیقایم بودم. چرا نمیخوای کار کنم؟ در خانه بشینم. دیگه مردا هم کار میکنه هم همراه فامیلشان است. یک توستی که کار رفیق تو از خود فامیل نداری؟ تو چی میخوای؟ چی توقع داری از من؟ موتر، خانه، زندگی، ثروت، همه چیز داره، پول داره، دیگه چی میخوای؟ چی توقع داری از من؟ چی کنم من؟ چی شد کرتی با چی شد؟ ولی خوشبختی نی. من به کنایت وقت ندارم. یوسف بچه بخیستی؟ چای خوردی؟ نام خدا وقت چای خورده؟ لیلا امو قوطی سیگرت ممره کلی موتر بیارم ره. بخی بچیم که قوطی سیگرت مکتی کلی موتر بیار بچیم. آلا جار پدر. یعنی کلیای تا آوردم سیگرت نبود سرمیز. کجا بخوای؟ نمیدونم شاید موتر مانده باشی. کفش خورد عادت ندی که سیگرت آوردن. خیر. این رپورت کارت یوسف جان بسیار نمرای خوب گرفته. خب نام خدا بچیم بچی لایق است. نام خدا روز جمعه ما پایمت گرفتیم که معلمش ببینیم. من روز جمعه وقت ندارم. من همراه دوستای میمان است. من خانه دوستای من نمیتونم. من برات گفته بودم که میمان است. من من تو بعد از اپایمنت هم امرای خوارم سویت ها واده کردیم که میاییم دیدنش. من نمیتونم. من برات گفتم که من بند است. من همراه دوستای واده دادیم. من همیشه تو هم یکم بانه میکنی. یه جای امرای ما نمیری. چون مردم چی فکر میکنه؟ هر جای ما میرم امرای یوسف کلی فکر میکنه این شوهر از کجا است. تمام روز مصروف است. وقت ندارم. من کارم نوقت میشه. مردم چی فکر میکنه؟ میتینگ دارم.
نعیم جان عزیز برای ما هم پرتون. چی پرتون؟ به اصطلاح ایرات ما برای من هم چای بریز. حال درست گفتی. تشکر، زنده باشی نعیم جان. نعیم جان هیچ از شوخیت نماندی. خب دوستان 15 دقیقه تیر شد، سلیم جان هم نامد. ما هم یک جای کار دارم و شما هم از کار نمانین. جلسه را آغاز میکنیم. قرار بود یک ماه بعد ما و شما میتینگ داشته باشیم، اما یک سفر تجارتی به ترکیه دارم و بعدا افغانستان را هستم. طوفان صاحب چطور که دفتر پلان سفر گرفته؟ یک دو بلاک 20 منزله ما و شما آماده است بر افتتاح از او میرم و بعدا در غرب کابل یک قطعه زمین است که دیدیم پلان داریم که را منزلای رهایشی بسازیم. ببخشین طوفان سه بی اپارتمان ها را قیمتش چند تا این در این کردین شما؟ سفر بخیر قیمت ها برآورد میشه و بعدا امرایتان شریک خواهد ساختم. آقای طوفان مثل که شما به این میله همراه ما نیستین، سفر افغانستان داره. طوفان سه خود دفتر نمیره، بعد از رخصتی ها میره. بعد از رخصتی ها میرین. آرزو داشتم امرایتان می بودم، اما ما باید پس فردا حرکت بکنم. میگن به اصطلاح ما و شما ارزنده و صحبت باقی. راپور کارا امسال هم تیار کردیم، اگه خواسته باشین امیال برایتان شریک بسازم. وقتی که پس از افغانستان بخیر آمدیم با سر صحبت خواد کردیم. صبح بخیر دوستا، ببخشید که ما ناوقت رسیدم به میتینگ. فرق نمیکنه، میتینگ ما هم تمام شد. ما و شما میریم به دفتر کار ما و یک مسئولیت بسیار بزرگه برای شما خواد گذاشتم. امیدوار هستم که دو دیر نشود از پیشتان. خیر باش. دوستان مجلس ما ختم شد. تشکر از همه تان. باقی روز شما خوش. و اما جان در پروگرام امشب چی پلان داریم بخیر؟ من خالی میرم یک مشتری دارم. خب شما کوشش کنید از وقتتر برید. باشه، خیلی خوب، وقت میمون. باشه. سلام جان، خدا بیاره صبر کن. چطور است؟ خوبه؟ خیریته؟ قوله که گتی او موین جان بیتی که چطور آجا؟ بگو. آن ولی شخص دو کرد. دل تو تازه کرد. یه چیز لا نمیکنه. آقا که چیزی نگو. تو نه چیز نگوتی. با شوخی بریم خودی شما با میله میرم دیگه. چی شد بچه ها چی شدن؟ آمی جان هره ولی نگاه بزنم بینیم. چی شد آمی جان؟ گفته ده اون نزدیک است باره بیا بید. خب خیلی خوبه. خوبه که بری بیایی بسیار عالی. بیا مرا بگه تو بودی که
راه چقدر دور بود به خدا بیخی خسته شدیم بریم چیزا رو تا کنیم تشکر سلیم جان قربانت. من سلیم جان یک بطلا بارم بده که بخوریم یک بریم با تسکیلال بکشید دکنه تو. اما جان ترسیدی؟ آقا امان جان چی میکنی اینجا؟ چی بیرون نگاه میکنی؟ بیا آقا مشکا بیا بشین کمی 5 دقیقه با هم اختلاط کنه بیا. بیا که جه تو سیل است تو پیشکان است که ایران بودی. اما این با چی ازنده میکنم اینجا شیشتی اینا چی چورت و فکر میزنی؟ با چی چورت داری؟ مادر صاحب در این سر دنیا خانه گرفته در جابلقا خانه میتو یک کنه خانه که ولی اگه دمی 100 سال کسی در اینجا شیشته باشه رنگ و روغن کرده که اینه ما کلبه علاقی جور کرده ما پار سال هم آمدم اینمی می خانه در رنگ من نشیشت نال باز آمدیم خیر به هر صورت همون یک متل یادم آمد که میگن که اگه مرگ میخوای قندوز برو یا ما این گپ است اینو باز آنجا با این گپ کجا پیدا کردی؟ مرگ میخوای قندوز برو از ایوم لوکک باز گپ پیدا کردی بابا الا کوئی نام گپ ایوم لوکک تو گپ پیدا کردی مرگ میخوای قندوز برو این دیگه بچه کجا پیدا شد؟ چی قصه داره؟ قندوز بسیار قصه دراز داره اگر ما بگویم بسیار دراز میشه خب برات خلاصه میگم که نمی قندوز که مال میگیم در وطن ما اصل کهندش یعنی قلعه کهنه ما نامته نام قدیم از این رباط میله بود رباط میله یک قلعه بسیار مستحکم بود وقتی که چنگیز مغول آمد حمله کرد تمام مردمش به قتل رساند می زن و مرد و طفل و پیر و جوان کلش از یک سره تا حیواناتش از بین برد او قلعه بود بسیار ترسناک شد خراب شد تخریب شد در او قلعه هر کس که میرفت در این قلعه میله این زده میشد عجینه خبیث در اوجه خانه کرده بود در اوجه کسی رفتن نمیتونست بعد از او اینمی متل در بین مردم رواج پیدا کرد که مرگ میخوای قندوز برو یعنی در قلعه کنه برو اینال ما و شما این پار سال آمدیم این سال خب بیخی همینطور ما گفتم که همینطور بیخی درنگم نشته اینمی خانه بسیار کنه خانه قدیمی است یا هم در بین جنگل 8 ساعت را دور اینمی خانه گرنگ ورده نظرم دیگه اینال دل شما که قبول میکنین یا نمیکنین؟ بیا عمل بشین برین گمش کوی قصار یلا که خونده سوده بیا که برین که کباب درست شده خود کباب بزنه بیا که برین
بیا که بریم که گشنه شدیم چای صبحم نخوردیم. بوی کبابم گشنیم ساخته نان بخوریم پس میاییم. بیا مل آمدی نه؟ هنوز وقت بیا بازی کن. کاش که سلیم جان ما تا میرسه که تو بچه ها بازی. نان بخوریم باز موتا میریم. درست است. صبرش خوب یک کباب آمده. بریم. موین جان بیا که چی کباب شده بیایم با که یاد بخوریم. وطن افغانستان. بیا بچه بیایی. بیایم که عجب بیایی کبابه. که عجب کباب است. به این کباب میگن کباب افغانستان. باش که یک تو تهران بتیم موین جان. موین جان دیگه مت گرم گرم نوش جان. صابر آقا هم یاد گذشته بخیر که من صنف 11 مکتب بودم یادم نه بادار قم امی بچه ها را امی ساعت آخر که خلاص میشد گرفتم میرفتیم شارنو چی کبابایی بود سید هزار دکان بوی کباب نمسید تنها می بوش آرم از دیوانه میکرد حاجت بخوری دیگه روی دیگه چیز بود دیگه سید اما تیاگال بود سید ساز بود و سرور بود و سیل بود و گشتن بود و اینا یک دوران عجیب و غریب بود که حال در نظر من مثل افسانه ها آورمه دیگه همین مرغ هم خوب است مزهش بد نیست اما اون مرغ وطن گفته بیادر ما که پیشتر گفت او دیگه مزه داشت او دیگه بوی داشت او دیگه حالت بود سر او یک خاطره بود گذشته تیر شد برو پشت کار جای لالا کبیر خالی اینمی شما ظالما و نمور را آزار دادیم خوگر گفته نه بابا نیستی من کار دارم بانه میکنه بیچاره نمه اگر نه والا همومی بود ذات ما شما تیر میشد یا نمیشد بسیار آزارش داد امین نعیم جان بسیار تو آزارش داد اگر راست ورسه برادر با خودم کبیر جایی که قطع بازی میای که خوگیری کنه آدم خوگر و هر کس میشناسه دیگه این تو جان نمیاد دیگه بانه کرده برای خود کبیر عادت شبالت هستیم هیچ وقت کار نمیکنه ما هم سفر بودیم وقتی که از ترکیه طرف ایتالیا حرکت کردیم جمال جان یادت هسته؟ خاطرات یادم میاد سلیم جان نزدیک دو جنگل ها مرده بودیم نزدیک یخم آزاد بود به خدا هیچ یاد من نمیره من نمیتونم پیش رفته دیگه من میشه ایلا کنین شما یک ذره کم راه کم مانده کم حوصلگی نکن تایج آمدی دیگه یخ میزنه کلگی آمدی تو کم حوصله بودی نمیامدی کسی چرا آمدی؟ اینجا کلگی یخ میزنه دیدش اونجا درخت هست در دیزی که درخت میریم دم زیرای درخت یک جای خود میگیریم حالا که دم دیگر شام هست اینجا کدام گرگ و سگ چیز گیری ما میکنن بیا دیگه کم حوصلگی نکن تو دادی ابراهیم آره که تکلیف دادی که ما چقدر منتظر خودت باریم خدا یک ذره سوار بگی بیا بریم
فرمام چیز ماندن یا نه؟ این کباب برای شما کباب مرغ نگاه داشتیم گرم هم هست داغ و گرم بخوریم بخیر. این بچه پارتی یک گلاس چای. این چای سبز کرکی برای تو درست کردم چای سبز بیا. بشکت است. اوه پاشو هم داره. اون نیست تو پشو شم چای قربان. پاشه است. نگاه کو درست نگاه کو پشه نیست. پشه چی میکنه اونجی؟ بیام چای تام خالی کو که پشفت دنی از آبادی هم آمدیم میریم یک چای گرم در کاتج جور میکنیم میخوریم. صحیح است بریم. چی پرابلمی تو پیدا شده؟ خدا خیر ایمشه خدا خیر تو پیش کنه. بیا با اینجا حالی خود یک قصه قصه بسیار یک زمانهای سابق یادمه. یک وقت در مکتب بودیم صنف 12 کل بچه ها پیسه انداز کردیم و یک موتر بس کرا گرفتیم که ما میریم سیر علمی باز ولایت های وطن میبینیم. خب یک موتر را گرفتیم و بچه ها وقت مردم کلگی خوش و خوشحال بودن. یکی تبله را گرفت و یکی هارمونیه را گرفت و یکی تنبور را گرفت. در موتر سوار شدیم یک خوشی و یک رقص و بازی و چک چک و یک ساتری. موتر روان شد رفتیم سونه ایراد تو صاحب. در میرای ایراد یک هتل بسیار لوکس در اون زمان دم روی ما آمد که هتل به نام فرارود یاد میکردن. من چه یاد شما هست یا نه؟ در فرارود یک حوض بسیار خوبش بود. این حوض جای دایف هم داشت. خب بچه های نمه تو که مثل که پیشتر شوخی کردن مرا گفتن که چی کن تو باید بالا شوی از اینجا دایف کنی. من گفتم خود صحیح است. دمی وقت امی کلینر موتر خود داو انداخت غرق شد و ایره با بسیار مشکلات یکی دست دیگر را گرفتیم دست از را گرفتیم میره کشیدیم از اینجا کشیدیم. گفتیم تو چرا او بازی رو یاد نداشتی خدا انداختی؟ والا من در جو یاد داشتم دینم اینجا یادم رفت یک دفعه. گفتیم خود صحیح است این یک گپت. خب مرا گفتن بالا شد دایف کو. ما بالا شدم بر از اینکه جلب توجه بچه ها را کنم از امو سر دایف یک جمپ کردم در هوا خود چارزانو گرفتم اما چارزانو آمدم داو خوردم. باز مرا شله شدن باز یک دایف کو خلاصه یک 4-5 دایف کردم نام ما شد و مایون چارزانو. و اینمی بچه‌هایی که رفته بودن کلگی عزیزو بسیار خوب اما تو با عزت و احترام رفتن از او هر کدام از یک نام مستعار به خدا آورد. یکی را نامش روتی سیلو مانده بودن، نام یکی را بچه پرخچه ماندن، نام یکی را صوفی سگ پای ماندن، نام یکی را محمد پخته ماندن. اینما تو ناما اما نام با خوب بود. من همیشه میدم چارزانو میگفتم من چارزانو دایف کردیم مرا چارزانو میگم دیگه. اینمی یک قصه بود. من خوش آمد. ما یک سیگرت بکشم. آرامی کجا میری صبر کن. کجا هستی؟ بیا خب تو کار درست شد. بیا تو چای داغ ریختی برو خاک استرا خدا ریختی فلسفه امان جان. حاله امان جان فلسفه درست کرده کار تو رودیه. حاله گوش کش که چی میگم که این چی فلسفه داره. از طرف شو میه و جوش در روی خاکستر انداختن مثل که عاقبت خوب نداره. این نه تنها با باور مردم ما بلکه فکر کنم در کل جهانی شگون بسیار بد داره. خب فهمیدی رامین؟ چیکار 2400 سال پیش خود از این تاریخ ما در کرده. داغ چایا خوب رسی به بالا خاکستر چه گجین نمیشه میه برو در بی کاتج ما که به پیش تو خیلی نمیشه. میگه تا نباشد چیزکی کس نگوید چیزها. او بگه اینان او برس اگه تو میشه هیچ کاری نمیشه. بام پیش ایره ماما ایله کار ساده برو بیا به سر زمین بندازم. بیا که من برات چی میکنم خب بچه بیا زمین چی میکنه به خدا مار بستم نه که بچه مار رو جنجال جنای میشه نه کی مار خلاص کنه 100 تا دیگم به این گپا گپ است چی نیست که یاره مار تو برای جنا میندازی چه بچه نیست که بابا خدا پر از او کرده چه که جن نبو مرده برفته. خب بخیر بریم گو که قصه طولانی شد و قصه دراز شد.
بریم بخیر بریم بخیر خانه دیگه. شب خوش دیگه بریم شب خانه. بخیر. چه فکر میزنی؟ والا ببینیم دیگه چی میتونیم بکنیم. اولین دفعه خودتو ششتم نمیفهم چی کار کنیم. باشه چه فکر کار بزن که نگذره نان بخورم. بخور نانتم بخور. حالا ببین باز چی میکنم. ما میبیرم تا خب نه کل زور تمی بوده؟ این دفعه اول تو میمر ببری بابا بیراکو. جمال سک نه بریشه. تو چی چوت میزنی؟ خلابند هستی ماستره شدی دیگه. تو با اینجا بیا که کی پیش است؟ کی پیش است؟ برادر جان من فتوا نمیتم خوب. خدا بیامرزد. کار خود کردی ها؟ خب این سفر نوش جان سلیم. دفعه دیگه با تو کار دارم. این سفر خود چی که لالم این خونه گی؟ چی والا خبر؟ دمونجا هسته که ات خور میزنه که فقط بوی که کدام دم و اینگری چالان است. صدای شما هم بلند ما گفتم بیا اینجا به میده. بوان که عمل قلابندش کردیم که رج دوم است. والا چاره کم شد. او خطا شد. همان جان کمک خودمه. خود تو کمک میکنم انشالله. تو برو تو چالای تا برو. یک رو دیگه مونده بریم. مگه من فتوا نمیتم فکرت باشه. پیشتر خوب بسیار سر صداش بسیار بالا بود. آیت یک لنگک میکرد که بازم یک کم پیش میرم. سر کبیر خاریده. نه یعنی زمه هست. خوب؟ صبر کن. خلاص هستی دیگه فرار نداری. نکن صبر کن. گیره میگی کشت مات. نه مات نیست. خوب؟ یک رو داری. چی باید؟ رای تینیس خوب؟ اینی رو بگی؟ از اینجا؟ دینیجا بود. برای دیگه بکنی بدتر کرده که نه دیگه تسلیم باشه. تو تسلیم دیگه چای تام بخود یکی گره بیایی. این سفر نوش جانه. دفعه دیگه مسابقه میدین خودتون. داخل که رامین از پیش دروازه گوش داره حالش خندی داره. باش که امشب این یک جزا بته فهمیدی؟ امشب یک طرز بته میره. تو باش. سلیم تکان دادی ما را. میخوای بترسانی؟
حامد کجا میری؟ بخیر خواب برده ما یک دقیقه رفتیم تو را خواب برد آمدی سلیم جان خواه شیرین مرا زدی بیدار باشه کنی که آمده نمیره دیگه جای خوابش دیدم آمده اینمی لحظه پیشتر ما از آشپزخانه طرف بسمن میره چی کنیم بریم سریز رامی حامد حامد این چی ریشخندیست من نمیترسم بیا حامد دسته یکی که دیگر از ما حامد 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 این چی کار است رامی ندیدین حامد که ما ندیدیم رامین رام ندیدیم صابر چی؟ کجاه؟ صابر خود اتاق خواب بود حامد رام ندیدیم توش بس بده چی شده رامینه؟ چی گپ شده سرش؟ چی شده؟ نمیفهمم این زده شده دیگه هم ریشخندی کنه ما ریشخندی نکنیم این ریشخندی کنید این دو نفر بودن او خود رفته آواد جوش رخته بالای او خاکستر رو رخته ما که نگفتیم برس خود رفته بسم الله گفت از این تاقایی بره کلام موسیقی بره چی کنه؟ چی خواد کنه؟ من خود دیدمشه خانه بسیار گرنگ است برای ما به خدا به درا خونسرد باشه این رفیق ما اینجا به تاکوی زده شده ما چی رقم بود تنها بگذارم وقت زنبره میکن نامردی میشه داوار بان رای چاره رو بسنجه منتظرش تا که صبح شه چاره چیسته اسپند دارین؟ نه اسپند نیچه از کجا شد بربو دارین؟ نه بربو نداره من اسپنج و بربور شما بیشه برای چی میخواهیم؟ تو چاپ! نمک دارین؟ نمک دارم نمی چارهش است برو نمک دار شما تصمیمتان نمیشد من رفتم من میرم دیگه
کاش که اونا هم همراه ما و شما می آمدن. و اگر میگی پس میریم پشتشان. من خبرشان بسیار گفتم، دیگه قبول نکردن. دلشان چی کنیم؟ دلشان ما و تو میریم برای خود. صابر جان میبینی که هم چیز روی سرک؟ پیشی روید؟ احتیاط که نزنیشه. زدیشه. کو؟ صابر بیادر که حال ما را نکشیده ایدهش جنگل. اینجا بسیار خوب جاست، اینجا بریم ما شما. نه این کجاست؟ نه این پشت آمد رفته. قل هو الله احد الله صمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. قل هو الله احد الله صمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. قل هو الله احد الله صمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. بدر در داخل این چیز، در داخل القلم. بیشیره؟ بیشیره انشاءالله با زور خدا در اینجا هیچ چیزه آمدن همین نه امس نه جمس هیچ چیزه. این نمک چی فایده داره؟ این نمک مثل یک قلاواره 4 طرف محافظه میکنه. یعنی می دور فنانات ما و شماست که هیچ چیز به زور خدا از این چیز از این نمک حلقه نمک تیر شده نمیتونه. جن که از اسلحه میترسه اما اسلحه هیچ سرش تاثیر نمیکنه، هیچ تاثیر نداره، فقط میترسه و عصبی میشه. جن خدا میتونه به هر شکلی که دلش بخواه بسازه. فکرت باشه که جن میتونه خدا به شکل مار در بره و آدم نیش بزنه از بین ببره. نعیم چی شد تاله؟ چوری تال خورد؟ نعیم مثل که پیش آمد است که تا آمد رفته. آمد کتی صابر جمال مگه نرفته؟ ای من جمال صابر دیدم تنها رفتم. ایدی بیا که چرا تال خورد؟ لیک بده تو بیا. امید صدای نعیم است. خدای بزرگ چی شده؟ دیدی که نعیم چی جور کردن. لاغ فایر کردی؟ چی میکردم من برات گفتم که اینا از اسلحه میترسن. مجبور شدم. چی میکردم؟ موتور میکشت از بین میبرد. ببین این چی جور شده؟ در بدن از یا جنیات لول کرده. بریم در حلقه.
خود در پی نمت کنیم داخل حلقه داخل حلقه حال چی کنیم ها؟ آمد هم از بین رفت و رامین هم از بین رفت من سر می آمد من خود گفتم من شک کردم کس باور نمیکرد وقتی که ما می خورد داشت پس خانه می آدم اندی طرف بسمن رفت کدام گپ شده به سر زمین والا من گفتم که ما چی کنیم دیگه به چی بلا گیر ماندیم ای افاریت جهان دیگر جای کم نیست مکان دیگر تو دیگه از تا شیر میگی شیر چرا میگی؟ حالی چی؟ این شیر خود از این چهار است این شیر حضرت بیدل برای دفع جنیات برای یک رفیق خود روان کرده بود که در قلای شکل جن زده بود در اوجه در یک نیزه بند کنه و این کار کد جن از بین رفی در کتاب ها آمده و این درست است خداوند سر ما شما میره باشد نه بیا نه از حلقه نبرم بشین اون نهیم نیست اون جن در جانش شلول کرده در جانش در آمده اگر تو بری تو را مانم رقم میکنه اون میخواه تو از حلقه برایی این خانه بسیار گرنگ است از این خانه باید برایم و این خانه را باید در بته خیلی برای دیگه نمیره خیلی چاره چیزی که چی رقمه چاره چی کنه غیر از این که سلا استفاده کنیم برای دیگه چی رقمه دیگه راه نداره اصلا یک دسته ست باشه اونجا رسایی کو اونجا یک روشنی معلوم میشه میبینی؟ نفر خب معلوم میشه اگر نریم بیا که بریم اگه کمک ما کنه تو بیا که بریم الو میشه که یک ذره او برای ما بتیم توش هستیم موندام هستیم الو گفتم اگر فارسی صحبت کردم جالب است فارسی رو فهمید بطور است که یعنی عجینه تمام زبانهای دنیا رو میفهمه تو سر هر چی شک میکنی هر چیزی که میگی یک چیزی میگیره درست است آدم نباید سر کسی شک کنه اما نباید سر هر کسی اعتماد هم بکنی نشنیدی که مولانا صاحب میگه چون بس ابلیس آدم روی هست
پس به هر دستی نشاید داد دست. ما چه قرار آمدیم، از کجا آمدیم؟ ما خب پیش نمیفهمم که ما در کجا هستیم. و شما روز در 12 صبح در موتر آمدیم، دیدی که چقدر دور بود. و حال خوش باش که ما اینجا بر آمدیم، یک و نیم ساعت شد. اگه امکانش باشه شما میجا باشیم بهتر است. پناه ما به خدا دمی خرابه، چاره نداریم دیگه، چی کنیم؟ باش دیدن چی شد؟ بیا در که زمینجا بریم. باش که چی شدی؟ خودت فکر کنیم تو بیسار بار آمده ای، به صورت خیسته که بریم. بسم الله. چرا سلو شدی؟ نمیبینی که صدا نزدیک شده بده؟ من مشتم صدا را. زیاد شده رفت. پیش از که تومه کدام ایوان شویم. سر ماتو هم اعتبار نیست، گای میره گای مه. دیگه اینم اینجا خوب جا هست. درخت هست، اگه کدام حادثه آمد در درخت بالا میشه. دیگه هیچ راه نداریم. بریم، هم اینجا بد نیست.
بیا که بریم یک ذره تیز بریم. ما والا بسیار مانده و ذله هستم، هیچ چیمه ندارم و در ضمن بسیار تشنام هستم. چاره چیست؟ مجبور هستیم. پیش از اینکه تاریکی شود از جنگل خود بکشیم. ما کجا برآمدیم؟ ما اشتباه برآمدیم. این سرک معلوم نمیشه. مثل که راه گم شدیم ما. تو ببین تو تلفن تو سیگنال میته، تلفن من چارج خلاص کرده. بیا که بریم بخی که حرکت کنیم. والا راستش بگویم من بیخی از نفس افتیدیم. من رفته نمیتونم. تو تیز هستی برو خود از این جنگل بی سر پای بکش و من همینجا منتظرت هستم. تو که نری ما هم نمیریم. ما گفتم برو سایکو یک دفعه و گفت من نکده این آمدن اینجا گم شدیم. این نال باز ما برات میگم که برازی که یک کمک هم بر ما برسه اینجا. تو تیز هستی تو برو بخیر. بسیار به سرعت خود از این جنگل بکش که این جنگل بسیار بی سر و پای و سردرگم است. برو بخیر. ما جیلا بتم بانم. ما برات میگم تو برو بخیر. فقط برو از اینجا و پیش سرت هم سیل نکن. ما تفنگچه رو پیشت میمانم. ما میرم. او به درد تو میخوره. راه بسیار پرخوف و خطر است. این پیش نگاه که برای افت جان. نه من نمیگیرم.
اینجا بسیار آرام است. برو بخیر. برو گفتمت. برو پیش سرتام سیل نکن. ما پس پیش خود زود میرسم.
اتاق خواه جمع کردم، چند دانه کتابای دموجه بود آوردم. ده چی فکر رفتیدی؟ این دو کتاب برم امو رفیقم اموین داده بود. امو وقت خانهش رفته بودم، برم توفه داده بود و ما کتابا را خواندم، بسیار دلچسب بود. معلوم می شد که کتاب خودش خوب دقیق خوانده بود و تحقیق کرده بود و راجع به جنات بسیار معلومات داشت. وقتی که یگان صحبت میکرد امو وقت ما خنده میکردیم و تمسخر میگرفتیم. حال از او وقت زیاد وقت تیر شد. شکر که خودت نجات یافتی. یادم میاد که او میگفت که این قصه ها از دل تاریخ برآمده، حتی تجربه شده. این دروغ نیست که ما از خود نمیگم. ما این رو ساده گرفتیم. چی حادثه سر ما گذشته، حالی یک دفعه بیادم میاد تعجب میکنم بعد از یک بسیار دیر. بسیار دلچسب بود برای این کتاب. من برم یوسف بیارم که ناوقت شده. گفت ماهی گرفتن میرم، هنوز نامده. پیش از که بری همون ترموز چای برام بیار، باز برو. لیلا، لیلا، لیلا.